خدمات مرزبانی لهستان یا پولشا روز 15 فوریه سال 2024 خبر داد که در مرز این کشور عضو اتحاد اروپا با بلاروس در یک هفته آخر دو شهروند 23 و 33 ساله تاجیکستان با دو ماشین گرانبهای تمغه لند روور و BMW XM که ارزش عمومیشان بیش از 1.5 میلیون زلوتی یا حدود 384,000 دلار را تشکیل میدهند به دست افتادند. معلوم شد که هر دو جیپ را از آلمان دزدیدند. بنا به گزارش اخیر مرزبانی لهستان در روزهای استراحت گذشته دوام 11 فوریه مرزبانان واحد سرحدی بوگ یک ماشین جیپ گرانبهای دزدی را آشکار کردند که نرخش 700,000 زلوتی یا تقریباً 172,000 دلار برآورد شده است. مرزبانان لهستان در گذرگاه اتومبیلی تیراسپول شهروند 23 ساله تاجیکستان را که با ماشین تمغه لند روور ساخت سال 2024 قصد عبور مرز لهستان با بلاروس داشت منع کردند. رفتار عصبانی راننده ماشین گرانبها توجه مرزبانها را جلب کرد. معلوم شد که این ماشین تقریباً نو از جانب مقامات آلمان همچون ماشین گم شده در جستجو قرار داشته است. در رابطه با این حادثه مواد اولیه ترتیب داده شده راننده و ماشین را به کارمندان پلیس تیراسپول سپردند. گفته می شود در خبر این لند روور الکی دومین ماشین گرانبها است که روزهای آخر در مرز پولشا با بلاروس به دست می افتد. هفته گذشته مرزبانان همین واحد سرحدی بوگ یک ماشین جیپ تمغه BMW XM ارزشش 850,000 زلوتی یا تقریباً 212,000 دلار را مصادره کردند. پایگاه خبری افتا بیزنس با تکیه به مرزبانی پولشا خبر داد که این جیپ BMW XM نیز از آلمان دزدیده شده. راننده‌اش 33 ساله او هم شهروند تاجیکستان بوده است. مرزبانان پولشا گفتند که این دو ماشین از شهروندان تاجیکستان گرفته شده گرانبهاترین ماشین‌هایی اند که این سال در مرز این کشور با بلاروس به دست افتادند. سال 2023 مرزبانان واحدی سرحدی بوگ 192 ماشین دزدی با ارزش عمومی 19 میلیون زلوتی یا نزدیک 5 میلیون دلار مصادره کرده بودند. شهروندان دستگیر شده تاجیکستان برای شرح مستقیم قضیه دسترس نیستند. معلوم نیست که این شهروندان تاجیکستان دیده و دانسته جیپ های در آلمان دزدیده شده را با خود می بردند و یا خود قربان فریب ماشین دزدان شدند. قبلا خدمات مرزبانی لیتوا خبر داد که در روز عید سال نو یعنی 31 دکامبر سال 2023 یک شهروند 40 ساله تاجیکستان در مرز لیتوا با بلاروس با ماشین جیپ رنگش سفید تمغه گرانبهای مرسدس بنز که تازه یک هفته قبل از سوی پلیس آلمان همچون ماشین دزدیده شده در روی خط سیاه اضافه گردیده بود به دست افتاده است. در رابطه با این حادثه با اتهام خرید و فروش مال‌های برای جنایی به دست آمده تفتیشات آغاز شده است. قانون‌های لیتوا برای چنین اعمال همچون جزا جریمه یا تا 6 سال حکم زندان را پیش بینی می‌کنند. در سال‌های آخر مطبوعات غرب بیشتر رسانه‌های آلمان درباره از اروپا به تاجیکستان انتقال یافتن ده‌ها ماشین دزدی گزارشان نشر می‌کنند، ولی چند وقت باز یگان خبر نوی درباره به تاجیکستان بردن ماشین‌های دزدی به دست نرسیده بود.